سلام دوستان عزیز، امیدوارم در هر کجای از دنیا باشید سالم و سر حال باشید. و امروز ما یک آموزشی چی هست؟ آموزشی که ساختار یوستو را چطوری ما استفاده کنیم در زبان انگلیسی بسیار با روش ساده و آسان یاد بگیرید. لطفا تا آخر ویدیو با هم باشید و ببینید که ساختار یوستو خیلی با آسان ترین روش میتونید ساختار یوستو را آموزش ببینید و استفاده کنید و بسیار قابل فهم است و ساختار بسیار آسان دارد. دوستان عزیزم، ما یوستو رو چه وقت استفاده میکنیم؟ زمان استفاده میکنیم که قبلا یک کار رو انجام میدادیم ولی الان انجام نمیدیم، حالا انجام نمیدیم. مثلا ما سابق ورزش میکردیم، سابق مثلا والیبال میکردیم، فعلا نمیکنیم. سابق اسموکینگ میکردیم، فعلا نمیکنیم. سابق قهوه میخوردیم، مینوشیدیم ولی الان نمیکنیم. مثلا سابق چای میخوردیم یا مینوشیدیم ولی الان نمیکنیم. صحیح است؟ For example, I used to exercise every day. من قبلا عادت داشتم ورزش کنم. مثلا به جای اکسرسایز شما می توانید از کلماتی مثلا I used to play football. I used to play football. I used to play football. I used to play volleyball. I used to play golf. I used to play, for example, basketball. من قبلا عادت داشتم بسکتبال بازی کنم ولی الان بازی نمی کنم. من قبلا عادت داشتم مثلا تنیس بازی کنم، گلف بازی کنم ولی الان بازی نمی کنم. سابق قهوه می نوشیدم ولی الان نمی نوشیم. امثال اینها. I used to cook every day. I used to cook every day. عادت داشتم قبلا غذا بپزم ولی الان نمی پزم. I used to cook every day. I used to play tennis. I used to play tennis. قبلا عادت داشتم تنیس بازی کنم. I used to play tennis. I used to play golf. I used to play football. I used to play volleyball. I used to smoking the cigarette. هر قسم جملات ساختارها شما میتونید با یوستو استفاده میکنید ولی قبلا کارها را میکردین، این کارها را انجام میدادین ولی الان انجام نمیدید. کارخانگی. ببینید دوستانم، 10 تا از کاری که قبلا عادت داشتی ولی حالا نمیکنی را با ساختار یوستو بسازید و لطفاً اما 10 تا کلمه را، 10 تا کاری که قبلا انجام میدادین ولی الان انجام نمیدین با ساختار یوستو جمله بسازید و در کامنت اگر توانستین در کامنت بنویسید برای ما. دوستان عزیزم، اگر از سبک این ویدیو خوشتان آمد لطفاً چینل را سابسکرایب کنید و منتظر ویدیوهای دیگر باشید. ما انشالله ویدیوهای خوبتر و عالیتر را برای شما میسازیم و در طول هفته منتشر میکنیم. سپاسگزارم.